صدای لالایی یا شبونت هنوزم تو گوشمه میگیره دل هی بهونت. نرفته از خاطرم چه شبایی رو با من نخوابیدی موندی بیدار با من تو به خاطرم. مادرم هست درست میشه همه چی خوب میشه، نمیخوابیم باز شبا میبینیم با هم یه صبح دیگه. واسم لالایی میگی تا که خوابم ببره، تو که باشی دلم همه غماشو از یاد میبره. مادرم قصه نخور حالت به زودی خوب میشه، سرطان لعنتی یا بدن دور میشه. خیلی زود سالمی دوباره به سلامتی، شاد دور هم جمع میشیم مثال قدیم. مامان قصه نخور اگه موهات ریخ، اگه جونی واسه راه رفتن تو باد نیست، اگه زیر چشات بود شد به پوست رنگینی. هنوزم قشنگترین مادر روی زمینی، تو همونی که با بدتر از اینا جنگیده، تو اوج قصهش جلو ماها خندیده. همون زنی که هرچی مرد از رو برده، هرچی مشکل و درد از رو برده. همون گل سرسبدی تو باغچه خدا، صاف بدون خار که وقتی هر روز میاد آب بده گلا. طاقت نداره ببینه گلش پژمرده است، میخواد باز بشه خوشا. توی تفته جدا توی بافته خدا، که بزرگترین قسمشو به پاک دل تو دا. نشه ناامید چیه خوب شدنت، به خودت قسم دلم این روز روشنه. مثل دل هر کی که بهت نزدیکه، حتی اونی که تو بار اول بهت دست میده. واسه بهبودیت دل قرص تمامش، خیلی زود خوب میشی این که قصه نداره. قصه نخور چرا نگات سرده، سلامتیت حتما برمیگرده. نترس نگاه خدا هنوزم اینجاست، اون میدونه دلم بی تو تنهاست. قصه نخور بگو کنارم هستی، با این که بد بودم به پام نشستی. نترس نگاه خدا هنوزم اینجاست، اون میدونه دلم بی تو تنهاست. چقدر اذیتت کردم من از اول، خوبیات جا نمیشه تو این چند خطم. هرچی داشتی یه ضرب واسه خواسته من دادی، آخرشم زدم داد سرتم. با 1000 هرس و توش منو باز هلم دادی، تا واحدای لعنتیمو پاس کنم. سالی که زندون بودم پشت درش جم نخوردی، روی دو پا موندی.